خیلی خوش اومدین به کلاس درس خودتون. از همینجا شهادت حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها رو به همه شما عزیزان تسلیت و تعزیت عرض می‌کنم. اما رسیدیم به زنگ دوم کلاس درسمون. در این زنگ در خدمت سرکار خانم گنجلی بزرگوار و محترم خواهیم بود که بچه‌ها امروز قراره بپردازن به بررسی نمونه سوالات امتحانی. پس حتما در این زنگ ما رو همراهی بفرمایید، چون که دیگه فکر می‌کنم امتحانات ترم اول شما دانش آموزان متوسط اول نزدیک از همین هفته ان شاءالله شروع میشه. باید خیلی خوب درساتون رو مطالعه کنید و توی این کلاس‌های درس ما رو پر انرژی همراهی کنید. ممنونم از شما. خانم گنجلی نازنین سلام خدمت شما، وقتتون بخیر باشه. خدا قوت میگم، ما سراپا گوشیم و در خدمتیم. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت دانش آموزای عزیز پایه هشتم و سلام خدمت خانواده‌های محترم و همکارای عزیزم. من همین ایام وفات خانم فاطمه زهرا رو تسلیت میگم خدمتتون و همینطور اولین بزرگداشت سردار دلها سردار قاسم سلیمانی رو هم تسلیت میگم خدمتتون بچه‌ها. امروز ما چون درسمون تا آخر درس 12 تموم شده بود، من داشتم درس 13 رو شروع می‌کردم، اما خیلی از بچه‌ها دوست داشتن یه مقدار نمونه سوال کار کنیم. حالا از اول کتاب چیزایی که مهم، سوالاتی که ممکنه بیاد یا نحوه سوالاتی که میشه داده بشه، آره اینکه به چه شکله، حالا ما اینا رو یه چند نمونه امروز با هم دیگه کار میکنیم. من درس جدید نمیدم انشالله. ایام امتحانات که تموم شد میریم سراغ تدریس ادامه درس و ببینیم که توی ایران بعد از ورود ترکان که من اون هفته پای تخته براتون کشیدم چه اتفاقاتی برای ما میفته. اما حالا میریم سراغ نمونه سوالات. یه سوال بپرسم، عذرخواهی میکنم، بارم هر درس مشخصه یا نه؟ بستگی داره به این مشخصه. بعد بارم بندی ها از طرف وزارتخونه به همه معلم ها ابلاغ میشه، معلم ها به بچه ها میگن بارم ها رو، بعضی هم نمیگن. حالا ببینید همه درس ها هیچ فرقی نمیکنه، از درس 1 تا آخر درس 12 تمام این درس ها ازش سوال میاد. یعنی اینکه مثلا بچه ها میگن کجاش مهمتره یا کدوم قسمتش نمیشه گفت. بعد ولی بارم ها فرق میکنه، مثلا یه موقع یه درسی 2 نمره داره، مثلا یه درس 3 نمره یا 3.5 نمره. این یه مقدار تفاوت کوچولو تو درس ها هست، ولی اینکه یه جای خیلی مهمتر باشه یا نه وجود نداره. فقط بعضی از قسمت ها یه مقدار حالا شاید یاد گرفتنش برای بچه ها سخت تره، فکر میکنن اینجا مهمتره، در صورتی که اصلا فرق نمیکنه، چه اونجایی که راحته چه اونجایی که سخته، همش به یک اندازه بچه ها ازش سوال میاد. اگرم همه کتاب رو بخونید، یعنی تمام درس‌ها رو همش رو، اصلا نگید این میاد اینجاش نمیاد، خانم سوال ممنوع میاد، اینو خیلی بچه‌ها میپرسن. من یه وقتایی میگم بچه‌ها سوال ممنوعی که اینو من همیشه به همکارام میگیم، یعنی از اسمش معلومه سوال ممنوع نباید سوال ممنوعه ولی قاعدتا نباید بیاد. ولی مثلا الان تو صفحه 24 کتاب من، البته کتاب قدیمی، اول درس 5 خب درسته، ما یه مبحثی داریم به اسم برخی از خصوصیات دوران بلوغ. خب این کاملا توی کادر سوال ممنوع هست، اما یه مقدار بالاترش در مورد این کادر سوال پرسیده شده تو فعالیت کتاب. خب این میاد دیگه، میدونی مثلا من همیشه بچه‌ها میگم اگر سوال یعنی باید این کادر رو بلد باشن تا بتونن به اون فعالیت جواب بدن، به هم مرتبطن. آفرین. اینو خیلی میپرسن. من همیشه میگم اگر توی سوال ممنوع ازش تو فعالیت سوال اومده، بچه‌ها شما باید اون سوال ممنوع رو بلد باشین تا بتونین به اون فعالیت جواب بدین. یکی دیگه‌ش هم ما تو درس 7 داریم، بحث ارتباط. دوباره مراحل پیشرفت ارتباط رو کامل تو سوال ممنوع توضیح داده، اما تو فعالیت ازش سوال گفته و این احتمالش که تو امتحان بیاد خیلی زیاده. نمیتونید بگید این تو سوال ممنوع بود، چون تو فعالیت هست و ما به فعالیت ها جواب میدیم، پس سوال میاد ازش بچه‌ها. خب ببینید بچه‌ها توی امتحان، حالا شما 8مین دیگه، بعضی بچه‌هایی که مثلا پایه 7 تازه اومدن دوره متوسطه خیلی با انواع سوالات آشنا نیستن، ولی شما دیگه ماشاءالله 8مین نمونه سوال‌ها رو دیدین سال گذشته. ما بعضی از سوال هامون گزینه ایه، یعنی یه سوال به شما میدن 4 گزینه داره، شما از بین این گزینه ها درست ترینش رو انتخاب میکنید. مثلا بچه ها به عنوان مثال تو سوال اول به ما میگه کدوم گزینه بچه ها جزء تعاون هست.
به فعل خیلی دقت کنید، نیست یا هست. این یه وقتایی حالا باعث حیف میشه دیگه، بچه‌ها یه اشتباه کوچولویی میکنن، فعل جمله رو اصلا بهش دقت نمیکنن. اینجا الان به ما میگه کدوم گزینه بچه‌ها جزء تعاون هستش. خب ما تعاون رو خونده بودیم، نماز خوندن، شرکت در جنگ، درس خوندن و هدیه دادن. ببینید توی اینها یادتون هست ما انواع تعاون رو میگفتیم، هدیه دادن، قرض دادن، محبت کردن به دوستانمون، اینها جزء تعاون بود. پس گزینه آخر یعنی گزینه دال باید درست باشه. بله ببینید اونها کارهای خوبیه ها، اما همیشه من به بچه ها میگم توی درس علمی، یعنی مثلا علم جامعه شناسی، هر چیزی دیگه برای خودش یه تعریفی داره دیگه. این که مثلا من یه وقتی سر کلاس به عنوان مثال میگم مثلا خانواده یه تعریف مشخصی داره، به یک مرد و یک زن که با هم ازدواج میکنن و صاحب بچه میشن، حالا یا اصلا نمیشن، ما میگیم خانواده. این که ما مثل یک خانواده میمونیم، ما خیلی با هم خوبیم، ما عین اینا، دیگه تو علم بحثی نداره. مثل چی میمونیم دیگه فایده نداره، بحث علمیه. از این به بعد دیگه شما بزرگتر میشه، خصوصا وقتی برید دور دوم و حتی دانشگاه، دیگه همه رشته‌ها رو به صورت علمی میخونید. هر چیزی برای خودش یک تعریف مشخصی داره. تعاون برای خودش تعریف و مثالهایی داره. اینکه حالا مثلا کارهای دیگه هم مثل تعاون میمونه، نه، باید کاملا بلد باشین که ما به چه کارهایی میگیم تعاون و تو کتاب هم نوشته. با کدوم وسایل زیر میشه ترافیک بزرگراه‌ها رو کنترل کرد؟ بچه‌ها یادتون هست توی درس رسانه ها یا وسایلی که اومده برای اینکه زندگی بشر رو راحت تر کرده، یکیش همین ثبت تخلفات رانندگی تو جاده ها بود که از وسایلی بود که امروزه برای ارتباط ایجاد شده. تلفن همراه، دوربین، رایانه یا دوربین، تلفن همراه یا رایانه، یعنی هر دوش با هم، رایانه و اینترنت. ببینید چی جواب میدید خودتون. اگر درس رو دوره کرده باشید، چون از شنبه دیگه امتحانا شروع شده دیگه بچه‌ها، بعضی از مدارس امتحان مطالعات رو اولین امتحان گذاشته بودن، ممکنه بعضیاتون امتحان داده باشین، ولی اونایی که امتحان ندادید دوره کردن رو شروع کردید. الان شما چی گفتید؟ بله آفرین به اونهایی که درست جواب دادن. رایانه و دوربین. دوربین بود دیگه، گفتیم که این دوربین ها توی جاده ها، توی خیابون ها و کوچه ها قرار داده شده. رایانه هم که برای ثبتش لازمه. تنظیم لایحه بودجه، یادتون هست این درس بچه‌ها وظیفه کدوم نهاد بود؟ گفتیم لایحه بودجه از ارتباطی بود که بین مجلس شورای اسلامی و دولت. بین اینها ارتباطی وجود داره. مهمترینش همین تنظیم لایحه بودجه است که کدوم نهاد باید این رو بنویسه و کدوم نهاد باید تصویبش کنه. اگر سوال به شما گفت تنظیم لایحه بودجه، می‌نویسیم دولت. ولی اگر سوال گفته بود تصویب لایحه بودجه وظیفه کدام نهاد هست، دقت کنید تصویبش بر عهده مجلس شورای اسلامیه، ولی دولت تنظیم میکنه، مواردش رو می‌نویسه و ارسال میکنه به مجلس تا اینکه مجلس روش نظارت کنه و تصویبش کنه. امام حسن علیه السلام به چه علتی ناچار به پذیرش صلح با معاویه شد؟ یادتون هست راجع بهش صحبت می‌کردیم، گفتیم امام حسن نمیخواست صلح کنه چون که حکومت معاویه یه حکومت غاصبانه بود، اما خب به دلایلی نتونست حالا اون جنگی که معاویه میخواست شروع کنه رو اصلا امام ادامه بده و مجبور شد که صلح کنه و یه معاهده صلحی رو باهاش به امضا برسونه. مهمترینش این بود که بچه‌ها گفتیم معاویه با پول و طلا و وعده و وعید همه اطرافیان و خصوصا سرداران سپاه امام حسن رو فریب داد و به سمت خودش جذب کرد. ببینید اینها تماما توی کتاب نوشته شده. سوالات تستی کمی حساسه دیگه، باید خیلی اشراف داشته باشید به مطلب تا یه موقع حالا گول نخورین، مثلا چیزای دیگه، حالا موارد دیگه شما رو به شک نندازه. کامل که درس بلد باشین راحت میتونین بهش جواب بدین. بچه‌ها نیرنگ عمرو و عاص، این که نه. شهر بغداد در زمان کدام خلیفه بنا شد؟ این دیگه تقریبا فکر می‌کنم درس 12 بود.
یا درس 11 آخراش بود، گفتیم که دومین خلیفه عباسی شهر بغداد رو بنا کرد و از اون به بعد تا آخر دوره‌ای که حکومت بنی عباس حکومت می‌کردن، خلافت می‌کردن، این شهر پایتختشون بود. کدوم خلیفه؟ بله آفرین، منصور. رودکی پدر شعر فارسی با تشویق و حمایت کدام سلسله اشعار خودش رو سرود؟ بچه‌ها ما در مورد حکومت‌هایی که خوندیم، حکومت‌های ایرانی که بعد از اموی و عباسی روی کار اومدن، گفتیم که بعضی از این حکومت‌ها بیشتر به زبان فارسی اهمیت میدادن و گسترش پیدا کرد زبان فارسی تو این دوره‌ها. یکیش دوره سامانیان بود، صفاریان هم بودن، اما چون تو کتاب ما نوشته رودکی پدر شعر فارسی در دوره سامانی زندگی میکرد و از حمایت این حکومت برخوردار بود، می‌نویسیم حکومت آفرین سامانیان. خب بچه دیگه چی؟ جملات درست یا نادرست. اینها نمونه از سوالاتی هستن که از کتاب، یعنی دقیقاً جمله کتاب رو براتون تو امتحان معلمتون میاره. خب اما ممکنه یه چیزی، حالا یه چیز کوچولوش رو تغییر بده. این هم باید شما کاملا درس و بلد باشین، یعنی کاملا با اون جمله آشنا باشین، مفهومش رو یاد گرفته باشین تا بفهمین این جمله‌ای که الان دارین میخونید درسته یا غلط. مثلا به عنوان مثال میگیم سازمان‌های مردم نهاد، یادتون هست سازمان‌های مردم نهاد درس دوم برای فعالیت خودشون باید از مجلس مجوز بگیرن. بچه ما تو درس سازمان‌های مردم نهاد گفته بودیم که این سازمان‌ها باید برای فعالیت‌های خودشون از کجا؟ خیلیاتون دارین الان درست میگین، آفرین، از وزارت کشور باید مجوز میگرفتن، نه از مجلس. این جمله رو که قشنگ بلد باشی، خب تو امتحان دیگه برات کاری نداره، می‌نویسی نه این جمله نادرسته. به اموال و دارایی هایی که وقف میشد بچه چی میگفتیم؟ موقوفات. درسته؟ این چیز غلطی به نظر نمیاد. یه بار دیگه نگاش میکنیم میبینیم همه چیزش درسته و مینویسیم درست. به اموال و دارایی هایی که وقف میشد میگفتن موقوفات. رئیس قوه قضاییه از سوی رهبر انتخاب میشه. بله تا اینجاشو یادمونه که توی کتاب یا خانممون یا آقای معلممون بهمون گفته بود رئیس قوه قضاییه رو رهبر انتخاب میکنه. اما برای چه مدت؟ 4 سال. رئیس جمهور برای 4 سال انتخاب میشد، یادتون هست که از طرف مردم و برای مدت 4 سال. پس رئیس قوه قضاییه برای چند سال انتخاب میشد؟ آفرین، بله خیلی از بچه‌ها دارن میگن 5 سال. پس این جمله نادرسته. ببینید یه چیز کوچولویی که غلط باشه شما به راحتی میتونید علامت بزنید و نمره بگیرید. عثمان خلیفه سوم بود. بله. توسط شورایی که عمر تعیین کرده بود به خلافت رسید. بله این هم مشکلی نداره. موقع درس یادتون هست بهتون گفتم که عثمان پیشنهاد داد، گفتش که کسی بعد از من خلیفه میشه که عمر پیشنهاد داد، گفت کسی بعد از من خلیفه میشه که به کتاب خدا، سنت رسول اکرم و سنت خلفای قبلی یعنی ابوبکر و عمر زندگی کنه و خلافت کنه. و اول اتفاقا رو به امام علی میکنه عمر که این پیشنهادات امام علی نمیپذیره، میگه نه من کتاب قرآن و سنت پیامبر رو رعایت میکنم اما سنت خلفای قبلی نه، من شیوه حکومت خودم رو دارم. عثمان همه شروط رو میپذیره و میشه خلیفه. خب پس درسته عثمان خلیفه سوم هست و به وسیله شورایی که عمر تشکیل میده به خلافت میرسه. بچه هنگام ظهور اسلام در شبه جزیره عربستان آیا یزدگرد سوم بر ایران حکومت میکرد؟ الان این جمله رو میخوایم ببینیم که درسته یا غلطه. گفتید درست؟ غلط گفتید دیگه. اونایی که گفتن درسته اشتباه گفتن، برای اینکه سوال به ما میگه موقع ظهور اسلام یزدگرد سوم زمانی پادشاه ایران بود که اعراب به ایران حمله کرده بودند. اون زمان خسرو پرویز پادشاه ایران بود دیگه که گفتیم پیامبر نامه‌هایی رو به کشورهای دیگه فرستاد. پس اون زمان یعنی در زمان ظهور اسلام یزدگرد سوم پادشاه ایران نبود. ببینید
ببینید خیلی نکته های خاصه، حالا خیلی کوچولو، بچه‌هایی که خیلی دقت دارن خیلی خوب و به راحتی میتونن به این سوالو جواب بدن. بچه‌ها مساجد از نخستین جلوه‌های معماری ایرانی اسلامی بود. یادتون هست گفتیم که بعد از اسلام، وقتی که اسلام وارد ایران شد، مهمترین جلوه‌های معماری ایرانی اسلامی رو ما تو مساجد میتونستیم ببینیم و بعد از اون گفتیم آرامگاه ها هم یواش یواش ما بنای آرامگاه ها رو هم به صورت معماری ایرانی اسلامی میدیم. درسته. پس آره، اگه بگه نخستین جلوه های مهم معماری درسته، میشه مساجد. خب این از سوالات صحیح و غلط. یه نمونه دیگه سوال تو امتحان ممکنه معلم عزیزتون بهتون بده، بهش میگن سوالات کوتاه پاسخ، که باید بهش پاسخ کوتاه بدید، خیلی نیازی به توضیح نداره. مثلا چی؟ میگه بچه‌ها یه نمونه نگاه کنید، در این دوره افراد از نظر داشتیم تو درس پنجم، درس بلوغ و تغییرات جسمانی. بله گفتیم که بچه‌ها تو این دوره از کودکی به دوره نوجوانی و بزرگسالی میخوان برسن. این دوره رو بهش میگیم دوره بلوغ یا دوره نوجوانی. پاسخ کوتاه، اصلا نیازی به توضیح نداره. از جمله آسیب‌های اجتماعی که مشکلات زیادی رو برای افراد یک جامعه فراهم میکنه، اونم فکر کنم تو همین درس بود. گفتیم که بچه‌ها چون در این دوره بسیار زیاد تحت تأثیر حالا تغییرات هورمونی هستن، یه مقدار توی حالا مثلا عصبانی شدن، یه ذره زود عصبانی میشن، زود رنج میشن، یه کمی مثلا به خودشون و به ظاهرشون حساس میشن، چیزی که اصلا تو دوره کودکی اینطوری نبودن. خب گفتیم اینها تو دوره بلوغ اتفاق میفته. خب چه نتایجی داره؟ حالا خوبه، بچه‌ها دیگه دارن بزرگ میشن، از اون بچگی در میان، اما یه مقدار همین دوره حساسه. به خاطر همین ویژگی ها بعضی از آسیب ها مثل اعتیاد، مثل مثلا دعوا کردن، خیلی زود عصبانی شدن، نزاع و اینها تو این دوره زیاده، یعنی اتفاق میفته. ببینید پرخاشگری، نزاع و اعتیاد که حالا هم پدر و مادرها، هم معلم‌ها، هم تمام عواملی که توی جامعه هستن برای مراقبت از نوجوان‌ها برنامه‌های زیادی دارن که نوجوان‌های موقع دچار این آسیب‌ها نشن. پس این آسیب‌ها احتمال داره که وجود داره، اسمش هم یاد می‌گیریم، آسیب‌های اجتماعی دوره نوجوانی و بلوغ. بچه‌ها از وزیران دوره سامانی 2 نفر رو بگید. یادتون هست توی درس فکر میکنم باز یادم 11 یا 12 من بهتون گفتم اینها 2 تا شخص نیستن، 2 تا خاندان مهمه، بلعمی و جیهانی. آفرین. وزیران مهم دوره سامانی. دوره سامانی از دوره‌های مهم حکومت‌های ایرانی بود که بعد از اسلام تشکیل شد، خیلی طولانی بود و خدمات زیادی به اسلام و ایران داشتن این حکومت، و هم از نظر زبان فارسی و شخصیت‌های مهمی که تو این دوره زندگی کردن. خب بچه این سوال رو ببینید، میگه زهرا دانش آموز پایه 8م، اون چگونه میتونه در مدرسه تعاون و همکاری داشته باشه؟ 2 نمونه بگین. درس اول فکر میکنم یا درس دوم، تعاون در مدرسه میشد اینکه ما چه کارهایی میتونیم انجام بدیم که به عنوان تعاون تو مدرسه باشه. ما تعاون در خانه و خانواده رو داشتیم توی این درس، تعاون در مدرسه و در محله. خب و در مورد هر کدوم یه کارهایی بود که به عنوان تعاون کتاب ازش اسم برده بود. حالا برای مدرسه رو میخواد. شما خودتون خیلی راحت میتونید به این سوال جواب بدین، بسیار ساده است. شما توی مدرسه چه کارهایی انجام میدید برای تعاون و همکاری؟ یادتونه میگفتیم تو مراسم صبحگاه، حالا الان که خب کرونا اوضاع خیلی فرق کرده، ولی اون موقع توی نظافت مدرسه، تو حفظ اموال مدرسه، گاهی بچه‌هایی که حالا درسشون مقدار ضعیفه میتونیم به اونها کمک کنیم. اینها کارهایی بود که به عنوان تعاون در مدرسه ازش یاد کردیم. حالا 2 نمونهش رو میتونید اینجا بنویسید به عنوان کارهایی که زهرا میتونه انجام بده. همکاری در نظافت کلاس، کمک به دانش آموزایی که تو درساشون ضعیف هستن. ببینید چقدر راحت، هیچ استرس و نگرانی نداره امتحان.
خب سال آینده انتخابات ریاست جمهوری رو داریم تو کشورمون. بچه‌ها شما میتونید مراحل انتخاب رئیس جمهور رو توضیح بدید؟ الان به من بگید یادتون هست موقعی که این درس رو میخوندیم گفتیم وقتی که انتخابات ریاست جمهوری تو کشور داریم اولین مرحله چی بود؟ اولی که باید یه عده کاندید میشدن دیگه، میخواستن که رئیس جمهور بشن. خب بعد صلاحیتشون باید تایید میشد، درسته؟ بعد توسط شورای نگهبان باید تایید میشد، بعد دوباره باید اینها تبلیغات میکردن و از کارهایی که میخواستن انجام بدن، برنامه هایی که داشتن برای کشور و حالا فکرهایی که تو سرشون بود توضیح بدن و از طریق رسانه های جمعی، از طریق روزنامه ها، از طریق حضور در مکان هایی که مردم میتونن حاضر باشن و حرفشون رو گوش بدن. بعد گفتیم چیکار میتونن بکنن؟ روز انتخابات میشه. بچه‌هایی که حالا و همه کسانی که بالای 18 سال هستن میتونن برن و رأی بدن، با مطالعه‌ای که داشتن در مورد کاندیدها به یکیشون رأی بدن. بعد چه اتفاقی میافتاد؟ یادتون هست؟ خب رأی ها باید شمارش میشد. بله، اون کسی که به عنوان رئیس جمهور اسمش از این صندوق های رأی بیرون میاد باید یه کار مهمی انجام میداد. یکیش این که حکم ریاست جمهوریش باید آفرین تنفیذ یا امضا میشد توسط رهبر. دیگه چی؟ بعد باید مراسم تحلیف رو انجام میداد. آفرین به اونهایی که دارن میگن. باید در مجلس شورای اسلامی حاضر میشد رئیس جمهور و مراسم تحلیف یا سوگند خوردن. بعد دیگه باید برای خودش وزیرانی انتخاب میکرد، معاونینی انتخاب میکرد. تمام اینها مراحل انتخاب رئیس جمهور بود. آفرین. به صورت خلاصه اینها رو میتونید تو امتحان بنویسید. ببینید اولین مرحله که گفتن کسانی که میخوان رئیس جمهور بشن صلاحیتشون تایید بشه، بعد رأیگیری انجام میشه. مرحله آخر هیئت دولت هستش که معاونانی برای خودش انتخاب میکنه. ببینید مراحل رو بخونید. حکمشون باید توسط رهبر امضا یا تنفیذ. این اسما مهم، بعضی اینا رو تو امتحان زیاد سوال میدن ازشون. مثلا اونایی که میگن خانم مهمه کجاش، مثلا تنفیذ، مثلا تحلیف، احتمالش که تو امتحان بیاد زیاده. مرحله آخر هم که تشکیل هیئت دولت هست و افرادی که گفتیم رئیس جمهور باید به عنوان وزیر معرفی میکرد به مجلس و اونها باید از اقداماتشون، کارهاشون، پیشینه‌شون صحبت میکردن. اون زمان که مدارس باز بود ما این درس رو به صورت نمایشی اجرا میکردیم تو کلاس. خیلی هم بچه‌ها استقبال میکردن. مثلا یکیشون به عنوان کاندید میشد، یه صندوق رأی درست میکردن. بعد از اینکه مثلا یه نفر به عنوان رئیس جمهور انتخاب میشد این مراحل رو یکی یکی انجام میدادن. خیلی جالب بود. انشالله که این روزا تموم بشه، دوباره تدریس ها شادابی گذشته. 3 دقیقه هم بیشتر زمان نداریم. هیئت دولت از چه کسانی تشکیل میشد بچه‌ها؟ از رئیس جمهور، معاونان و وزیران. سوال مهمیه فکر میکنم. آره اینم سوال خیلی مهمیه، خیلی هم راحته. ببین هیئت دولت خود رئیس جمهور، معاونینشون و وزیران. همون امسال گفتیم که کتاب 19 تا وزارتخونه آورده بود. 3 مورد از وظایف رئیس جمهور. اینم سوال مهمیه. بچه رئیس جمهور وظایف مهمی داره خب، اما 3 تاش چیاست؟ اجرای قوانین. یکی از مهمترین کارهایی اصلا دولت اینه که قوانین مصوب مجلس رو اجرا کنه. بین وزارتخونه ها هماهنگی ایجاد کنه. ما 19 تا وزارتخونه داریم دیگه. حالا هماهنگی بین اینها از جمله وظایف رئیس جمهور است. امضای قراردادهایی که بین ایران و کشورهای دیگه بسته میشه از جمله وظایف رئیس جمهور. بچه یادتون هست میگفتیم وقتی عصبانی میشیم 3 تا کار خیلی مهم رو نباید انجام بدیم. نباید به خودمون، به کس دیگه یا به وسایل آسیب بزنیم. ببینید به وسایل و اموالمون نباید صدمه بزنیم، به خودمون نباید و به دیگران هم نباید آسیب بزنیم. این 3 تا کار رو اصلا نباید موقع خشم انجام بدیم چون عواقب خیلی بدی میتونه داشته باشه.
نوجوانان عزیز، شما چگونه از خودتون در برابر آسیب‌های اجتماعی محافظت می‌کنید؟ این سوال در مورد خودتونه. توی امتحان خیلی راحت میتونید از مطالب کتاب هم استفاده کنید و بهش هم جواب بدین. بگین من میتونم با کمک پدر و مادرم که مسئولیتم رو به عهده دارن، مسئولان مدرسه و حتی قوانینی که در برابر مراقبت از نوجوان وضع شده در کشور، از همه اینا کمک بگیرم و خودم رو در برابر آسیب‌های اجتماعی محافظت کنم. چرا بعضی از افراد گول میخورن و به سمت مواد مخدر میرن؟ یادتونه گفتیم بعضیا بهانه فرار از مشکلات، در صورتی که اصلا فرار از مشکلات نیست، دوباره گیر افتادن تو مشکلات بزرگتره. بعضیا به خاطر اینکه مهارت نگفتن رو هنوز بلد نشدن و بعضیا متاسفانه به خاطر کنجکاوی که ما گفتیم این اصلا حتی ارزش امتحان کردن یا کنجکاوی کردن رو هم نداره، چون هیچ چیز به درد بخوری توش نیست، یا خودنمایی. این اصلا نشونه بزرگ شدن نیست. خیلی کارهای دیگه میشه انجام داد تو دوره نوجوانی که ارزشمنده. یه موسیقی یاد بگیرید، زبان دیگه یاد بگیرید، خیلی کارها میتونید یاد بگیرید. ورزش کنید. آفرین، نشون بدید که بزرگ شدید. حالا این دیگه بچه‌ها موقعیت 1 و 2 خیلی ساده و راحت میگه که 2 نوع دعاوی رو توش مشخص کنید. اولا یه نفر به عنوان مهندس توی محله آقای صادقی داره کار میکنه، اما مجوز نداره، مجوز نظام مهندسی نداره. یادتون هست بچه‌ها گفتیم این از جمله کدوم دعاوی به حساب می اومد؟ دعاوی کیفری. گفتیم اگر که این آدم حالا دستگیر بشه واقعا مجرمه و دولت باهاش برخورد میکنه، مجازات داره. آقای احمدی موقعی که داشته گندم میکاشته یه مقدار از زمین همسایه‌اش رو تصرف کرده. این از چه نوع دعاوی بود؟ اینا حقوقیه، اینا دیگه جرم به حساب نمیاد. یه حالا اشتباهی شده که طرف باید حتما حقوق اون فرد مثلا زیان دیده رو پرداخت کنه، ولی اینکه زندان بیفته و اینا نه. ولی این دعاوی کیفری از نوع دعاوی بود که مجازات داشت. خب 2 نفر خودشون رو معرفی میکنن، شما بگید چه کسانی هستن. در دادگاه مدارک خواهان و خوانده رو مطالعه میکنم و از اونها میخوام که دلایلشون رو بیان کنن. یه نفر میگه من درس حقوق خوندم و به قوانین آشنا هستم و اجازه نامه وکالت دارم. ببینید خیلی راحته. بله آفرین. قاضی و وکیل اونایی که جواب دادن آفرین. خب دوره کردید دیگه، خیالتون راحته ها بچه‌ها. با توجه به آموخته‌های خودتون اثرات مثبت فناوری اطلاعات رو بگین. یه ذره از اینا سریع بگذریم. گفتیم در وقت و هزینه‌مون صرفه‌جویی میشه، تمام 24 ساعتش دیگه میتونیم کار انجام بدیم. شبم میتونیم مثلا کارهای بانکی انجام بدیم. تمام طول بعد ترافیک کمتر میشه، رفت و آمدمون توی شهر کمتر میشه. هم بیشتر زمان دیگه به هر جایی که برسیم اشکال نداره. موارد اینها رو به هم مرتبط کنیم. بچه‌ها اینا کسانی هستن که حکومت‌هایی رو تأسیس کردن. شما بگید چه حکومتی رو تأسیس کردن؟ یادتون هم هست امیر اسماعیل، گفتیم سامانی دیگه، امیر اسماعیل سامانی، حکومت سامانیان. یعقوب لیث کدوم حکومت رو تأسیس کرده بود؟ صفاریان. طاهریان هم که از اسمش معلومه. طاهر زلیمی هم که از اسمش مشخصه به قول خانم طاهر، حکومت طاهریان. بله. خب از نشانه های عصر جاهلیت یادتون هست میگفتیم که مردم عربستان چه ویژگی هایی داشتن، از علم و دانش خیلی بهره نبرده بودن، زنان تو اون حکومت خیلی ارزشمند نبودن. دیگه چی گفته بودیم؟ بگید خودتون. بله تعصبات قبیله‌ای داشتن، آفرین. و جنگ و خونریزی هم که زیاد اتفاق میافتاد. میگفتیم یادتون هست خیلی از جنگ‌ها اصلا نمیدونستن علتش چیه، فقط به خاطر اینکه حالا اجدادشون با یه قبیله دیگه جنگ داشت همینطوری این حالت رو ادامه میدادن. اینها از نشانه‌های عصر جاهلیت بود. یادتون هست اولین کسانی که به دین اسلام ایمان آورده بودن چه کسانی بودن؟ خیلی راحته. آفرین. حضرت علی علیه السلام و حضرت خدیجه سلام الله. نخستین شهدای اسلام یاسر و همسرش سمیه. خب یه نمونه هم هست بچه‌ها، میگه به این سوالا پاسخ بدید. اینها یه مقدار طولانی تره، میتونید راجبش توضیح بدین. چرا اولین اقدام پیامبر در بعد از اینکه وارد شهر مدینه شدن بنای مسجد بود؟ گفتیم به خاطر اینکه مسجد رو مکانی برای علاوه بر عبادت جایی بود برای مشورت کردن، برای اینکه حتی سواد آموزی این کارا رو تو مسجد انجام میدادن.
پیامبر پیروانش رو توی جنگ‌ها به چه چیزهایی توصیه می‌کرد؟ اینکه کارهایی نکنن که مشرکان انجام میدادن، غارت نکنن و مثلا وارد شهری میشن مردمش رو، حالا زنها و بچه‌ها رو از بین نبرن. اینها توصیه‌هایی بود که پیامبر به پیروانش داشت. دو مورد از ویژگی‌ها و دستاوردهای حکومت امام علی رو هم خب ببینید این سوال یک جوابش. بچه‌ها اینها توی پایگاه کشوری مطالعات بارگذاری میشه، نگران نباشید، میتونید دوباره این سوالات رو ببینید و ازشون استفاده کنید. ببینید بذارید من اینها رو چون وقت نداریم. خب خانم گنجلی عزیز، ما زنگ بعد هم در خدمت شما هستیم. شما میتونید زمان رو تنظیم بندی کنید. اگر فکر میکنید که حالا درس پایه 8 مهمتر هست ادامه بدیم به سوالات. ببینید چون بچه‌های نهم من باید یه درس بهشون بدم. درسته؟ اینجاست و این درس برای امتحان ترمشون میاد، ولی بچه‌های 8 دیگه تموم شده، یعنی تا آخر درس 12 رو خوندن. این نمونه سوالات هست. ببینید من این آدرس سایت دبیرخونه رو جلسه قبل قول داده بودم که براتون بذارم. تمام این نمونه سوال‌ها و جواب‌هاش توی این سایت بارگذاری شده. همه بچه‌ها میتونن ازش استفاده کنن. اینها نمونه سواله برای اینکه شما حالا حدوداً آشنا بشین که معلمتون ممکنه چه نوع سوال‌هایی رو از این درس‌ها تو امتحان بده، وگرنه قطعی نیست که اینا حتما تو امتحان بیاد یا شما نگران باشین که ما چند تاش رو کار نکنیم. میتونید تمام اینها رو با هم دیگه بررسی کنید و انشالله خودتون هم که درس‌ها رو میخونید دوره کنید. اگر هم سوالی داشتید معلم هاتون در خدمتتون هستن، به سوالتون جواب میدن. من هم همینطور بچه‌هایی که با من در ارتباط هستن سوال میکنن و من در خدمتتون هستم. بچه‌ها خیلی ممنونم. من نگران امتحان نباشین اصلا. لطف کردید که دعوت ما رو پذیرفتید. زنگ بعد هم انشالله ما در خدمت شما خواهیم بود. خسته نباشید میگم به همه شما رفقای عزیزم در پایه 8. خیلی ممنونم از همراهی و حضور فعالتون توی کلاس‌های درس امروز که کلی به ما انرژی مثبت انتقال میدید. بریم همراه همدیگه یک میان برنامه خیلی کوتاهی رو ببینیم. به تمام همکارانم در اتاق فرمان درود میفرستم. میان برنامه رو براتون آماده کردن که تقدیم نگاه‌های شما نازنینان میشه. اما برمیگردیم در زنگ آخر کلاس درستون در برنامه خودتون، برنامه مدرسه تلویزیونی ایران کنار شما خواهیم بود. بفرمایید.